سلام، خیلی خوش اومدین به کانال من. قرار امروز با همدیگه آموزش کاملا مبتدی قلاب بافی رو داشته باشیم. این ویدیو مخصوص افراد مبتدیه که قرار قلاب بافی رو تازه شروع کنن. قراره توی این ویدیو بهتون چند تا پایه اصلی و ابتدایی قلاب بافی رو یاد بدم که با تمرینش میتونین توی این هیته مهارت داشته باشین. بریم که با همدیگه شروع کنیم. توی مرحله اول شما باید یه قلاب مناسب ضخامت کامواتون انتخاب کنید. کاموایی که من انتخاب کردم خیلی ضخیم بود و قلاب 5 مناسب این کاموا بود. پس شما حتما باید لیبل کامواتون رو نگاه کنید و قلاب رو همون اندازه انتخاب کنید. بعد از اینکه کاموا و قلابتون رو انتخاب کردین، نوبت میرسه به سرانداختن. این روشی هستش که من برای سرانداختن انتخاب کردم، ولی شما هر روش دیگه‌ای که تونستید یاد بگیرید و براتون بهتر بود رو میتونین اجرا کنین. کلی روش داریم برای سرانداختن. من به همین ترتیب 2 تا سر نخ و پیچیدم و به این ترتیب یه حلقه ایجاد کردم. حالا میخوایم با همدیگه زنجیره زدن رو امتحان کنیم. ببینیم به چه شکل هستش. حلقه رو که تشکیل دادین با قلاب به این شکل شما باید نخ رو از داخل این حلقه در بیارین. نکته مهمی که اینجا هستش اینه که با دست چپتون باید نخ رو بپیچید تا یه نخ سفتی ایجاد بشه و با قلابتون از اون نخ سفتی که ایجاد شده شما به این ترتیب این نخ‌ها رو از داخل حلقه در بیارین. به این شکلی که من بهتون توضیح دادم و توی تصویر دارید میبینید میتونید زنجیره بزنید. پس زنجیره زدن به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. حتما امتحان کنید و حتما تمرین کنید تا دستتون بیاد. حالا میخوایم با همدیگه پایه کوتاه رو امتحان کنیم. برای زدن پایه کوتاه یکی از زنجیره ها رو رها میکنید. توی زنجیره دوم یه دونه نخ در میارین. 2 تا حلقه روی قلابتون میمونه. این 2 تا حلقه رو که یکی کنین میشه پایه کوتاه. به همین ترتیب وارد هر زنجیره میشم، نخ در میارم و میام این 2 تا حلقه رو یکی میکنم. این پایه‌ای که داریم تمرین میکنیم پایه کوتاهه. شما انقدر باید تمرین کنید تا دستتون بیاد به چه شکل ببافید. به هر ردیفی که ما پایه ها رو تموم میکنیم و میبافیم میگیم رج. حالا پایه آخرم من پایه کوتاه هم رو میبافم و رج اول من تمومه. برای بافت رج دوم یه دونه زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم و حالا باید توی رج دوم پایه کوتاه ببافیم. اینجا دیگه زنجیره نداریم، روی پایه کوتاه ها میخوایم پایه کوتاه ببافیم. این سوراخ اولی که کنار پایمون هستش رو با قلاب وارد میشیم، نخ میکشیم بیرون و دوباره 2 تا یکی میکنیم. به همین ترتیب باید ادامه بدین. یعنی هر سوراخ یا هر پایه‌ای که از رج قبل میبینیم وارد میشیم، نخ میکشیم بیرون و 2 تا حلقه رو با هم یکی میکنیم. این یکی کردن حلقه ها میشه پایه کوتاه. خب من به همین ترتیب پایه کوتاه ها رو چند رج بافتم و همین کار رو تکرار کردم. یک زنجیره زدم، بافتم و برگردوندم و دوباره روی پایه کوتاه هم پایه کوتاه بافتم. به همین ترتیب شما هم یه تعداد زنجیره بزنین به اندازه دلخواه، یه تعداد رج رو با یک زنجیره و پایه کوتاه ادامه بدین تا همچین بافتی رو داشته باشین. این میشه بافت پایه کوتاه ما. بعد از پایه کوتاه ما پایه متوسط رو داریم. شما دوباره باید مثل پایه کوتاه نختون رو سر بندازین. خب من به همین ترتیب یه حلقه تشکیل میدم و شروع میکنم به زنجیره زدن. زنجیره زدن برای شروع همه کارهای قلاب بافیه. پس شروع میکنم زنجیره هامو میزنم. هر تعداد که دلتون بخواد میتونید زنجیره بزنید. خب این زنجیره زدنه کاملا با تمرین به دست میاد و خیلی راحته.
برای بافت پای متوسط شما اول از همه باید یه دونه حلقه یا یه دونه نخ بندازید روی قلابتون. الان شما 2 تا حلقه روی قلابتون دارین. حالا 2 تا زنجیره رها میکنین، توی زنجیره بعدی وارد میشین و پایه متوسط در میارین. وقتی شما 3 تا حلقه روی قلابتون داشته باشین میشه پای متوسط. پس من یه دونه حلقه روی قلابم میندازم، وارد زنجیره میشم. وقتی تبدیل به 3 تا حلقه شد همه رو با هم یکی میکنم. پس یکی کردن 3 تا حلقه ای که روی قلابمون هستش پای متوسط رو بهمون میده. اینم از آخرین پایمون که من به همین ترتیب رج اول پای متوسط رو بافتم. برای بافت رج دوم اول از همه 2 تا زنجیره بزنین. بافتتون رو برگردونین و روی هر پایه یا هر سوراخی که از رج قبلتون میبینید وارد بشید و دوباره نخ بکشید بالا و 3 تا حلقه رو با هم یکی کنید. به همین ترتیب شما باید ادامه بدید و به همین شکل شما پای متوسطاتون رو باید ببافین. من چند رج پای متوسط رو بافتم. اول رجم 2 تا زنجیره زدم، بافتم و برگردوندم و روی هر پایه‌ای که از رج قبلم داشتم پای متوسط بافتم. به همین ترتیب این بافت تشکیل شد. شما هم تو اندازه دلخواه زنجیره بزنید و پای متوسط ها رو ببافید تا به این شکل یه تمرین خوب داشته باشین. پایه بعدی که قراره با هم دیگه ببافیم پایه بلند هستش. اول از همه به اندازه دلخواه زنجیره میزنم. پس برای شروع بافت هر کار قلاب بافی ما اول از همه زنجیره زدن رو داریم. بعد از اینکه شما زنجیره زدین حالا یه دونه نخ روی قلابتون میندازین و باید 3 تا زنجیره رها کنین، توی زنجیره بعدتون وارد بشید و حالا ما 3 تا حلقه روی قلابمون داریم، باید 2 تا یکی کنیم. اول از همه 2 تای اول رو با همدیگه یکی میکنم. حالا دوباره 2 تای دیگه روی قلابم مونده، این 2 تای دیگرم یکی میکنم. همین ترتیبی که بهتون یاد دادم رو تا آخر اجرا میکنیم. یه حلقه روی قلاب وارد زنجیره میشم، حالا 2 تای اول رو یکی میکنم و 2 تا میمونه، حالا 2 تای بعدی هم یکی میکنم. به این پایه میگن پایه بلند. این پایه خیلی توی قلاب بافی مهمه و کاربردهای زیادی داره، برای خیلی از پایه ها استفاده میشه. فقط کافیه شما همین ترتیب 2 تا یکی کردن رو خیلی خوب یاد بگیرین. وقتی همه زنجیراتون رو تا به انتها پای بلند بافتین، حالا توی رج بعدی پای بلند 3 تا زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم و دوباره روی پایه های قبل یا این سوراخی که پایین پایه هام یعنی کنار پایه هام میبینم وارد میشم، نخ در میارم، 2 تا یکی میکنم. این کار شما به همین ترتیب باید ادامه بدید و این پای بلندا رو ببافید تا رج هاتون تکمیل بشه. تعداد رج هایی که میبافید اصلا مشخص نیست. اگر مبتدی هستید هرچی رج بیشتر ببافید بیشتر میتونید یاد بگیرید. من به همین ترتیب چند رج پایه های بلندم رو بافتم و به همین ترتیب که ببافین این پایه ها اندازه‌شون بلندتر از پایه های متوسط و کوتاه هستش. اینم از پایه بلندمون. رسیدیم به پایه آخر. آخرین پایه هستش که شما توی بافت مقدماتی و ابتدایی یاد میگیرین. البته پایه های بیشتر هم داریم، اما اگر همین پایه هایی که تا به اینجا بهتون یاد دادم رو ببافین بیشتر قلاب بافی رو یاد گرفتین. حالا پایه‌ای که میخوایم ببافیم پایه دوبله. 2 تا نخ به همین ترتیب میندازیم روی قلابمون. حالا 4 تا زنجیره رها میکنیم، توی زنجیره بعدمون باید وارد بشیم و نخ در بیاریم. ما اینجا 4 تا حلقه داریم، دوباره باید 2 تا یکی کنیم. این یک بار،
این 2 بار و این هم 3 بار. پس باید 2 بار نخ روی قلابمون بندازیم، وارد زنجیره بشیم، نخ رو در بیاریم. حالا 2 تا با هم یکی کنیم. به این میگن پایه دوبل. این پایه از پایه های قبلی بلندتره. برای بافتایی استفاده میشه که شما میخواین اندازه پایه هاتون بلندتر باشه که هر نقشه یا هر پایه‌ای که ببینید به همین ترتیب میتونید اجرا کنید. حالا میام توی این قسمت برای رج بعد 4 تا زنجیره میزنم، بافتم و برمیگردونم، دوباره 2 تا نخ روی قلاب وارد پایه میشم و 2 تا انقدر یکی میکنم تا بافت پایه من تموم بشه. این هم میشه پایه دوبل ما که حتما دوباره شما یه تعداد زنجیره میزنید و این پایه رو شما باید تمرین کنید. خیلی مهمه که شما دستتون بیاد چجوری پایه ها رو به این ترتیب ببافین. یه تعداد رج من پایه ها رو بافتم و به همین ترتیب پایه دوبل من هم دیگه تمومه. حالا در ادامه میخوام بهتون بگم این نخهای اضافه‌ای که از قسمت ابتدایی و انتهایی کارتون میمونه رو چجوری توی بافتتون رد کنید تا یه کار تمیز داشته باشید. خب ما پایه به همین ترتیب کوتاه، متوسط، بلند و دوبل رو بافتیم. برای تمیزکاری کارمون تو انتهای کار اول از همه توی قسمت پشت کارتون وارد بشید و هر حلقه‌ای که توی پشت بافتتون میبینین این نخ‌ها رو رد کنید. هرچی بیشتر نخ رد کنید توی این حلقه ها بیشتر این نخ انتهای کارتون صفر میشه و به هیچ عنوان دیگه کارتون نمیشکافه و کاملا نخ ابتدایی و انتهایی کارتون صفر توی کارتون میمونه. خیلی مهمه که شما حتما این کار رو انجام بدید و به هیچ عنوان همون انتهای کارتون که کارتون تمام شد نخ رو نبرید. حتما مابین پایه ها رد کنید تا دیگه کارتون نشکافه. اینم از آموزشمون. امیدوارم دوست داشته باشین. حالا که پایه های اصلی مثل زنجیره زدن، پایه کوتاه، پایه متوسط، پایه بلند و پایه دوبل رو یاد گرفتین، دیگه میتونین کلی قلاب بافی انجام بدین. البته بهتر اینه که شما اول از همه این پایه های ابتدایی رو کلی تمرین کنین تا نحوه قلاب گرفتن و حتی بافتن این پایه ها دستتون بیاد و بتونید خیلی راحت این هنر رو یاد بگیرین. البته باید بهتون بگم که هیچ وقت نباید ناامید بشین. درست اول راه خیلی سخته ولی مطمئنم شما از پسش برمیاین و این هنر زیبا رو یاد میگیرین. پس حتما خیلی خوب تمرین کنین، ناامید نشین و کم کم متوجه میشین که چقدر پیشرفت کردین. توی ویدیوهای بعدیم قصد دارم که موتیف، شال و هر چیزی که مربوط به آموزش مبتدی هستش رو بهتون یاد بدم تا دستتون راه بیفته و بتونین خیلی راحت‌تر قلاب بافی کنین. پس ویدیوهای بعدی من رو از دست ندین و حتما ببینین. منو سابسکرایب کنین، این پست رو لایک کنین و خوشحال میشم برام کامنت بذارین.